زنهای فرنگی در طبقات بالا لخت نشسته بودند. دست و سینه و پشت همه باز بود. زنهای خیلی خوشگل آنجا دیدم، به طوری که آدم را دیوانه می کرد. یک زن سفید خوشگل خوشندام دیدم، فتبارک الله الاحسن الخالقین. این جملات بخشی از خاطرات ناصرالدین شاه قاجار در سفر به اروپا هستند. درود بر شما، خوش آمدید به کانال یوتیوب آتانتیک ایران. ناصرالدین شاه قاجار چهارمین شاه از دودمان قاجار بود. او از سال 1227 تا 1275 خورشیدی نزدیک به 50 سال بر ایران حکومت کرد. ناصرالدین شاه 3 بار در طول سلطنت خود به کشورهای اروپایی سفر کرد. اولین سفر او در سال 1252، دومین سفر در سال 1257 و آخرین سفر او در سال 1268 بود. هر یک از این سفرها از 4 تا 6 ماه به طول می انجامید. این سفرها در واقع نخستین مسافرت یکی از پادشاهان ایران به اروپا بود. در هر سفر چیزی حدود 100 نفر همراه او بودند و او هر شب خاطرات روزانه خود را می نوشت و آنها را در نهایت به شکل سفرنامه درآورد. ناصرالدین شاه در این سفرها از شهرهای قفقاز، نخجوان، ایروان، تفلیس و کشورهای روسیه، لهستان، آلمان، هلند، بلژیک، فرانسه و اتریش و عثمانی دیدن کرد. ناصرالدین شاه علاقه زیادی به زنان داشت و در طول زندگی خود بیش از 80 زن داشت. در این سفرها نیز زنان اروپایی توجه او را بسیار جلب کرده بودند. یکی از جذابترین جنبه‌های این سفرها توصیف‌هایی است که او از زنان اروپایی ارائه می‌دهد. در این ویدئو به خاطرات او مراجعه کرده و بعضی موارد از وصف زنان فرنگستان از نگاه و قلم شاه قاجار ارائه می‌شود. خواهیم دید که ناصرالدین شاه چه دیدگاهی نسبت به زنان فرنگی داشت و چطور زیبایی‌ها و ویژگی‌های آنها را با معیارهای خود مقایسه می‌کرد. با من همراه باشید، توصیفات بسیار جذابی هستند. همچنین همراه با شنیدن این خاطرات جذاب و گیرا می توانید از تصاویر بسیار زیبا و سحرانگیز کاخ گلستان، کاخ شاهان قاجار که در این ویدئو آورده می شود لذت ببرید. از اینکه ویدئو را لایک و همرسانی و کانال را سابسکرایب می کنید بی نهایت سپاسگزارم. لطفاً در پایان هم نظرات خود را با ما به اشتراک بگذارید. نخستین جایی که کاروان ناصرالدین شاه از آنجا می‌گذرد شهر نخجوان است که هم‌اکنون در کشور آذربایجان قرار دارد. ناصرالدین شاه در توصیف شهر و مردم آن میگوید: 2 ساعت و نیم مانده به غروب رسیدیم. شهر بسیار کثیف و کوچه ها لجن دارد و متعفن. نصف ارمنی نصف مسلمان است. دختر و زنهای ارمنی و مسلمان خیلی خوشگل دارد. بسیار خوب هستند. تا رسیدیم به نخجوان، امین‌السلطان پیغام داد که دختر بهمن میرزا اینجاست و میخواهد شما را ببیند. دیدم زن بسیار خوشگل، گردن و سینه باز، با 4 قد زری، زیر جامه بلند، 1 نیم تاج الماس بسیار بزرگ اعلی به سرش زده، انگشت زمرد در دستهایش بود. وارد شد و هیچ از مردها ملاحظه نکرده بنا کرد به صحبت کردم. در سفر دوم خود هنگام گذر از نخجوان میگوید: تا رسیدیم نزدیک شهر، تماشاچی رعیت از ارمنی و مسلمان خیلی بودند. خوانین نخجوان، سوارها، صاحب منصبان روز همه پشت کالسکه اسب میتاختند. مهربان خان پسر اسماعیل خان پسر احسان خان گور به گور شده نیز بود. در اینجا در توصیف احسان خان ناصرالدین شاه میگوید: امشب که خوابیدم خواب عجیبی دیدم سواره در مملکت قفقاز روس میروم. 1 نفر مرد پیاده جلو من میرود، مثل اینکه راهنمایی میکند. من هم با او طرف صحبت میشوم. از عقب صدایی از مهماندار روس‌ها که با من است آمد:
که این مرد احسان خان نخجوانی است که باعث شکست ایرانی‌ها از روسیه شد. چرا حالا هم صحبت شما شده و به او التفات می کنید؟ به او گفتم برگرد و به عقب برو. خواهر احسان خان در آن اتاق بود. او را خوابانده سیخ را فرو بردم به او. مثل یک کتابی شد که سیخ من او را سوراخ کرد و این عمل طوری بود که یعنی من با روس‌ها مخاصمه کردم. در اینجا به نظر میرسه که قبله عالم تلافی شکست ایرانیان از روس‌ها را از خواهر احسان خان درآورده است. در تفلیس، پایتخت کنونی گرجستان، زنهای نجبای گرجی از اطراف و ییلاق‌ها جمع شده بودند. برای تماشا آمده بودند. در میانشان خوشگل زیاد بود. زنهای گرجی به خوشگلی معروف هستند. لباس زنهای گرجی هم بسیار قشنگ است. شبیه لباس زنهای فرنگی است، اما اختلاف زیاد دارد و میتوان گفت قشنگتر است. هنگام عبور از کوچه های تفلیس میگوید راندیم تا از کوچه ها و غیره گذشتیم. کوچه ها کثیف است. زن و مرد در بام ها و زمین و روی پنجره و غیره پر بودند. زنهای گرجی، فرنگی و ارمنی بسیار بسیار خوشگل دارد. در تفلیس به تماشاخانه می روند. توصیف ناصرالدین شاه از تماشاخانه تفلیس این گونه است. تماشاخانه کوچکی است. زنهای صاحب منصبان روس و دختران آنها و بعضی از زنهای گرجی در دور بالای تماشاخانه نشسته بودند. همه لخت و سینه باز. 7-8 زن خوب داشت. به قدر 1.5 ساعت بازی درآوردند. یک زن بسیار فربه گردن کلفت مجسمه سنگی شده بود آواز می‌خواند. خلاصه می‌خواندند و می‌آمدند و می‌رفتند. پرده که پایین افتاد باز آمدیم. شب را بیخوابی سرم زد، بد خوابیدم. همچنان در منطقه قفقاز. بعد از آن که قدری طی مسافت کردیم به شهر کیسلاکل رسیدیم. یک زن فرنگی در آنجا دیدم که کلاه سبدی در سر داشت. به قدری خوشگل بود که حساب ندارد. اگر 1000 امپریال می فروختند من می خریدم. هیچ به این خوشگلی آدم نمی شود. زنهای اینجا چندان خوشگل نیستند. نمیدانم این زنکه کجایی بود که آنقدر خوشگل اتفاق افتاده بود. بعد از شام زن یکی از صاحب منصب‌های روسی آمد، قدری پیانو زد. چندان خوشگل نبود. گفت یک خواهری دارم، او خوب پیانو میزند. رفت خواهرش را آورد. حقیقت خیلی خوشگل و مقبول و جوان بود. فرانسه هم میدانست. هرچه گفتم پیانو بزند، گفت نمیتوانم و یادم رفته است و نزد. ندانستیم برای چه بود. در راه گرجستان به سمت مسکو. شام را توی واگن خوردیم. بعد خواستم بخوابم. واگن پر بود از زن و مرد. آنقدر تماشا کردم که راه افتاد. زنهای خوشگل داشت. بعد خوابیدم. خوابم نبرد. بعد خوابیدم. صبح زود برخاستم، نشسته به تماشای کل صحرا و سبزه و خرم. خلاصه همینطور میراندیم. 3 روز و 3 شب توی راه آهن بودیم. دیگر معلوم است آدم 3 روز و 3 شب توی راه آهن محبوس باشد چه خواهد شد. استاسیون های بسیار خوب دارد، یعنی ایستگاه های راه آهن. هر وقت کالسکه می ایستاد جمعیت غریبی از زن و مرد پیدا می شد و صدای هورا به آسمان می رفت. اصل رعیت روس خیلی چرک و کثیف و خر هستند، اما صاحب منصبان و اهل قلم و قشون همه تربیت شده و تمیز هستند. یکی دیگر از خاطرات ناصرالدین شاه در راه گرجستان به مسکو. جمعیت زیادی در واگن ما را گرفته بودند، از ایرانی و فرنگی و غیره. یک دختر بسیار مقبولی مثل هلو آنجا بود که خیلی تعریف داشت و مثل ماه بود. مادرش هم کلاهش را گاهی بر می داشت، مزید بر محسنات او می شد. یک دختر دیگری هم بود که موهایش مثل درویش ها به هم پیچیده بسیار خوشگل بود.
به قدر 1 ربع که در واگن معطل بودم تمامش نگاه و خیالم پیش این 2 دختر بود. هرچه دیگران میگفتند اصلاً ملتفت نبودم. خلاصه میرن تا میرسن به ایستگاه راه آهن مسکو و حاکم مسکو میاد به استقبال ناصرالدین شاه. راندیم برای عمارت کرملین. آنقدر زن و مرد بودن و چنان هورا میکشیدن، نعره میزدن و در حقیقت از روی قلب شادی میکردن که به تعریف نمی گنجد. اغلب کم مانده بود زیر دست و پای اراده و اسب بروند. محشر میکردن. حاکم و سپهسالار توی کالسکه پیش من نشسته بودند. دهن حاکم خیلی بو میداد. خلاصه زنهای بسیار بسیار خوشگل دیده شد. تا وارد در عمارت شدیم پیاده شدیم. در مسکو پس از بازدیدهای روزانه در شب دوباره میرن تماشاخانه برای دیدن رقص باله. رفتم تماشاخانه باله دادم، یعنی مجلس رقص و تقلید بدون حرف زدن. 1 نفر زن که رقاص خوبی است رقاصی میکرد، اما بسیار لاغر و بدگل و 40 سال دارد. معشوقه حاکم است. بعد از تماشاخانه به خانه حاکم رفتم. بعد از نیم ساعت برگشتم منزل. خوابم نبرد. شب را بد خوابیدم. سلطان صاحب قران هر جا می رفت مجلس رقص و باله می دید، شب که برمیگشت بدخواب می شدند. پس از چند روز اقامت در مسکو حرکت می کنند به سمت سن پترزبورگ. لازم به یادآوری است که در آن زمان پایتخت روسیه شهر سن پترزبورگ بود، نه مسکو. در روسیه به شهری گذر می کنند به نام لیسکی. در لیسکی که دیروز گذشتیم لباس زنها لباس قرمز یراقدار بود. سر و گردن با مهره ها و مروارید بدل به سبک قدیم روس و خیلی طرز خوشنمایی بود. اینجا یک زن سفید خوشگل خوشاندام خوشچشم و ابرویی که تور سیاه در رو داشت دیدم. فتبارک الله الاحسن الخالقین. خلاصه از مسکو حرکت میکنن و با قطار به ایستگاه راه آهن سن پترزبورگ میرسن و امپراتور روسیه میاد به استقبال ناصرالدین شاه. جمعیت زیادی از زن و مرد در طرفین راه هورا میکشیدند. صدا قطع نشد مگر تا دم عمارت. من و امپراتور به مردم جواب سلام میدادیم تا رسیدیم به در عمارت. امپراتور و ما با همه با سر تعارف میکردیم. همینطور تالار به تالار، اتاق به اتاق راه میرفتیم به اتاق زن امپراتور. دم در غلام بچه‌های خوشگل و خوش لباس خیلی قشنگ ایستاده بودند. داخل اتاق امپراتریس که شدیم، امپراتور عقب ماند برای احترام زنش. امپراتریس آمد جلو، دست دادیم و جلو افتادیم. امپراتریس یعنی ملکه به زبان فرانسه. زن امپراتور پیر است و خوش صحبت و زن با وقار بسیار استخوان‌داری است. روز شنبه 4 خرداد سال 1257 خورشیدی. در این روز ناصرالدین شاه در کشور روسیه و شهر سن پترزبورگ حضور داشته و در بین بازدیدهای روزانه‌اش به تماشای یک سیرک می رود و در آنجا یک دختر آمریکایی می بینه. خودش میگه حاضر شدیم برای رفتن به میدان مشق. در کوچه ها جمعیت زیادی بود تا رسیدیم به میدان. زنهای ولیعهد و پسرهای امپراتور و شاهزاده خانمها نشسته بودند. گومزوف که بسیار بد فارسی حرف میزند و دهنش بوی متعفن میدهد نیز حاضر بود. قشون مشق حرکت کرده از جلو چادر گذشتند. روی هم رفته قشونی بود بسیار منظم و خوب. خلاصه بعد از اتمام برخاسته سوار کالسکه شده رفتیم خانه.
و دوباره سوار کالسکه شده به سیرک رفتیم. عجب سیرکی ساخته‌اند. تازه امسال ساخته شده است. چند نفر ایتالیایی و انگلیسی و غیره شریک شدند و این سیرک را ساختند. بازی‌های عجیب از حرکات اسب‌ها و الواد که معلق می‌زنند و پشتک‌های غریب که عقل حیران می‌ماند. اسب‌ها را طوری رام و مطیع کردند که در حقیقت زبان می‌فهمیدند. انواع و اقسام می‌دویدند، می‌ایستند، دست بالا می‌کنند، زانو زمین زده و سلام می‌کنند. یک دختر ینگ دنیایی بسیار بسیار خوشگل که جزو سیرک است روی سیم تلگراف که مثل بندبازی ساخته بودند راه میرفت بدون کمک لنگر. خیلی عجیب بود و خیلی خوشگل و خوش‌اندام. همه چیز تمام بود. امپراتور و سایرین هم آب دهنشان راه افتاده بود. بعد از اتمام رفتیم منزل خوابیدیم. صبح رفتم حمام. خیلی چرک بودیم. امین و سلطان حمام بسیار خوبی در شهر پیدا کرده بود. حاجی ایدر لخ شده بود، سیاچی هم لخ شد. شستشوی کاملی شد، حقیقتاً حظی کردیم. شیرهای متعدد داشت، آبهای گرم و سرد و غیره. در وصف شهر پتروهوف که گویا شهری در نزدیک سن پترزبورگ باید باشه میگه: صبح برخاستم، امروز با راه آهن رفتم پتروهوف. 3 ساعت راه است. در بین راه جاهای خوب دیده می شود. در گخ پتروهوف پایین آمدیم. گخ یعنی ایستگاه راه آهن در زبان فرانسه. خانم‌های بسیار بسیار خوشگل داشت. مثل پری توی باغ و خیابان‌ها می گشتند. اما چه فایده؟ چه فایده؟ در سن پترزبورگ یک شب هم میرن تئاتر. با پرنس دالقروکی به کالسکه نشسته رفتیم به تئاتر. در طبقه دوم روبروی سن لوژ ما بود. دالقروکی و امیرال و امین سلطان پهلوی من نشسته بودند. زنهای فرنگی در طبقات بالا لخت نشسته بودند که دست و سینه و پشت همه باز بود و خیلی زنهای خوشگل بودند. همراهان ما نزدیک سن در لوژ نشسته بودند. عزیز و سلطان هم مقابل آنها در لوژ نزدیک سن نشسته بود. فقط رقص می کردند، دیگر حرف نمی زدند. خیلی آدمهای خوشگل داشتند. من به این خوبی خاطرم نبود. الحق بهتر از این نمی شد. همه قسم رقص کردند و پرده بر افتاد. بعد از آنجا برخاسته آمدم به لوژ نزدیک سن مقابل لوژ عزیز و سلطان. آن وقت آمدیم به عمارت، بعد رفتیم به خلا. فراموش کرده بودم که دستمال با خودم ببرم. سفیدی میزد توی خلا. دلا شدم که سفیدی را بردارم، همچو افتادم که دست و سرم خیلی درد گرفت و خیلی خنده‌دار زمین خوردم. بعد آمدم خوابیدم روی همان تخت خوابی که آن سفر دیگر با انیس و دوله خوابیده بودم. در آنجا باز الحمدلله به سلامتی خوابیدم. یک شب دیگه یک شام رسمی دعوت امپراتور روسیه بودند و در این شب حاکم مونتنگرو و دخترش هم حضور داشتند. در ساعت 7 شب باید شام رسمی با امپراتور و امپراتریس بخوریم. چون امپراتور منتظر سفره بود که حاضر شود، ما قدری با امپراتریس خانم ها صحبت کردیم تا امپراتور آمد. گفت شام حاضر است. امپراتریس بازوی ما را بغل گرفت و امپراتور هم بازوی زن برادرش را بغل گرفت و آمدیم سمت اتاق شام. بسیار میز خوبی چیده بودند. یک میز هم جلوی ما چیده بودند که بعضی از ایرانی ها و فرنگی ها نشسته بودند. دست راست من حاکم مونتنگرو و دختر بزرگ او نشسته بودند. دست چپ من هم امپراتریس نشسته بود، یعنی ملکه. امپراتور هم مقابل من نشسته بود.
یکی از دخترهای حاکم مونتنگرو هم مقابل ما پهلوی ولیعهد روس نشسته بود. این دوتا دختر هر دو خیلی خوشگل بودند. آنکه پهلوی من بود خیلی خوشگل و خیلی مقبول بود، اما آنکه پهلوی ولیعهد بود خوشگلتر و دندانهایش هم بهتر بود. من خیلی دلم میخواست که تمام شب را با دختر حاکم مونتنگرو حرف بزنم، اما امپراتریس پهلویم بود و باید با او حرف میزدم. 2 کلمه با امپراتریس حرف میزدم، 8 کلمه با دختر حاکم. دختر خوشراه خوبی بود، اما سر میز که نمیشد با او انگولک کرد. بسیار شام عالی خوبی بود. خوردیم. پس از چندین روز اقامت در سن پترزبورگ حرکت میکنم به سمت ورشو، پایتخت لهستان. لطفاً اگر ویدیو را دوست داشتید لایک بفرمایید و با من همراه باشید. خاطرات بسیار جالب و هیجان انگیزی در انتظار شماست. در ایستگاه راه آهن ورشو، حاکم نظامی ورشو به استقبال آنها می آید. به گرق ورشو رسیدیم، پیاده شدیم، یعنی به ایستگاه راه آهن. حاکم نظامی با صاحب منصبان زیاد ایستاده بودند و فوج زیادی صف کشیده بودند. حاکم نظامی شخصی است کوتاه و ریش‌های سفید در گونه‌ها دارد و چانه را می‌تراشد. چشم‌ها کبود، بسیار کوتاه است. 80 سال سن دارد. میگفت در ایام فتحعلی‌شاه برای رد اسرای روس با ایلچی که آن وقت مأمور ایران بود به اصفهان رفتم. تهران را دیدم. درست 50 سال قبل. در وصف ورشو میگوید شهر ورشو خیلی آباد و پرجمعیت است. 250,000 نفر جمعیت دارد. مذهب این مملکت آنچه عیسوی است کاتولیک است. باقی مانده یهودی هستند. این شهر زنهای بسیار خوشگل دارد. ناصرالدین شاه از ورشو، پایتخت لهستان، خیلی خوشش اومده بود. یه روز دعوت میشه که بره به یک اکسپوزیسیون یا نمایشگاه. این نمایشگاه محصولاتی که به دست زنها تولید شده بود رو به نمایش میذاشت. به همین دلیل بهش میگفتن اکسپوزیسیون زنها، یعنی نمایشگاه زنها. در ساعت 2 بعد از ظهر باید برویم به اکسپوزیسیون زنها. یک عمارت 2 طبقه بود. پیاده شده داخل شدیم. یک زن هم رئیس آنجاست، آمد بنا کرد به حرف زدن و صحبت کردن. طبقه اول رفتیم. زنها و دخترها همینطور فال فال نشسته بودند و جاهای مخصوص داشتند. خب در این نمایشگاه انواع محصولات و تولیدات بود، اما اینها برای ناصرالدین شاه مهم نبودند. خودش میگه صنایع عمده و اکسپوزیسیون صحیح خلقت خوشگلی و مقبولی آنها بود. در حقیقت اکسپوزیسیون خوشگل ها بود. الحق چند نفر خوشگل داشت که خیلی تعریف داشتند. افسوس که دست به آنها نمی رسید. خلاصه همه جا را گردش کردیم. دخترها دور ما را گرفته بودند، میخندیدن و حرف میزدن و صحبت میکردن. اما اتاق درهایش بسته، جمعیت هم زیاد، به قدری گرم بود که آدم غش میکرد. رفتیم یه جای کوچکی که بالاخانی بود و به رودخانه شهر نگاه کردیم و جای خوبی بود. بعد آمدیم پایین و سوار شده آمدیم منزل. عزیزالسلطان صبح رفته بود بازار، دوری زده، مراجعت کرده بود. بعد از نهار هم دوباره رفته بود. حالا که آمدیم مراجعت کرده بود. 30 امپریال داده بودم. بعضی اسباب ورشو خریده بود. امشب ناصرالدین شاه دعوت شده به شام از طرف حاکم ورشو. عزیزالسلطان هم میل داشت که با ما به خانه حاکم بیاید. شام که خورد روی رخت خوابش دمر افتاد و میگفت میایم و نمیایم، تا در میان همین میایم و نمیایم خوابش برد و خوب شد که خوابید و نیامد. خلاصه توی کالسکه نشستیم، راندیم تا رسیدیم به خانه حاکم. ژنرال جلو آمد، دست دادیم و رفتیم از پله ها بالا. زن حاکم هم جلو آمد، دست دادیم.
زن پیر کوتاه قدی است ولی خیلی گرم و مهربان است. بسیار شباهت دارد به اواخر جوانی‌های زینت‌الدوله که حالا در تهران فلج است ولی جوره‌تر از زینت‌الدوله است. بعد داخل اتاق‌ها شدیم. نعوذبالله دیدم که مثل اینکه داخل حمام بسیار گرمی شدم. این تالارها و اتاقها پر بود از زن و مرد و صاحب منصب و ژنرال و غیره. زنها تمام لخت. تمام چراغ‌های عمارت روشن، درها بسته. همه این جمعیت حقیقت طوری گرم بود که آدم خفه می‌شد. از جلو زنها و صاحب منصب‌ها که می‌رفتم طوری حالم بد شده بود که کم مانده بود خفه شوم. بدتر این است که باید در همین اتاق‌ها که میز چیدم با خانم‌ها سر میز نشسته چای و بستنی بخوریم و صحبت بکنیم. سر میز نشستیم. زن ژنرال دست راستم نشست. یک زن دیگر هم آوردن معرفی کردن. زن حاکم ورشو بود. زن بالا بلند خوشتن و بدن و سرخ و سفیدی بود. بسیار مهربان و گرم بود اما از سنش گذشته بود. خیلی مهربان و خوش صحبت بود. زبان فرانسه را هم خوب حرف میزد. خیلی شبیه است به تاج الدوله زن ما. اگر تاج الدوله لخت شود و اینطور لباس بپوشد به عین این می شود. قدری تاج الدوله از این کوتاه‌تر است. چشم این کبود است ولی چشم تاج الدوله زرد است. دیگر هیچ تفاوتی با هم ندارند. سن این زن هم با سن تاج الدوله یکی است. او هم نشست دست چپ ما و بنا کردیم به صحبت کردن. بعضی زنهای دیگر هم دور میز از زنهای صاحب منصبها و غیره نشسته بودند اما همه پیر و بد بودند. یک زنی هم بود زن نایب الحکومه ورشو. ریش و سبیل حسابی داشت. سبیلش را خوب می توانست بتابد. ریشش را هم می تراشید. یک کمی زیر لبش ریش داشت. اگر حرف نمی زد معلوم نبود که زن است یا مرد. همه می گفتن مرد است که لباس زن پوشیده است. طور غریبی بود و خیلی شبیه بود به میرزا بیگم خواهر مریم خان. گویا او هم سبیل دارد. خلاصه با حالت خیلی بد برخاستیم و باز به یک طوری با این زنها حرف زدیم و صحبت کردیم و راه افتادیم. ژنرال هم مدام عذر می‌خواست که هوا گرم است چه کنیم. گفتم درها را باز کنید. گفت خانم‌ها لخت هستند سرما می‌خورند. بالاخره دیدیم نمی‌شود اینجا ماند. یک طوری سر حاکم و زن حاکم را پیچانده برخاستیم از اتاقها گذشتیم. الحمدلله که به سلامت به منزل رسیدیم. فوراً لخت شده با نهایت خستگی خوابیدم. فردای آن روز در باغ همون عمارتی که اقامت داشتم به گردش می‌پردازه. قدری در عمارت ماندیم. بعد رفتیم توی باغ گردش کردیم و رفتیم تا به اتاق باغبان. اتاق خیلی قشنگی داشت. 2-3 اتاق تو در تو میز داشت، صندلی داشت. روی میزش کتاب گذاشته بود، آلبوم داشت، پیانو خوبی داشت. به قدری خوب و پاکیزه بود که آدم دلش میخواست همینجا بماند. زن باغبانم خیلی خوشگل بود. یک زنکه پیری هم بود، نمیدانم خواهر زن باغبان بود یا مادرش. بچه‌های باغبان خیلی بامزه بودن. یک پسره خوشگل هم بود. به زن باغبان گفتم قدری پیانو بزن اما خوب نمیزد. 3 امپریال انعام دادم. دوباره در ورشو میرن تماشاخانه. در توصیف این تماشاخانه ناصرالدین شاه میگه تماشاخانه خوبی است. نه کوچک است نه بزرگ. سن خوبی دارد. زن خوشگل خوب امشب در تماشاخانه و لوژها خیلی کم است. اینهایی هم که هستن سینه هایشان بسته است. خلاصه پرده بالا رفت. رقاصهای خوب آمدن، رقصیدن. خیلی رقاصهای خوشگل خوب داشت. خیلی خوب ساز زدن و رقص کردن و رقص باله کردن. عجب رقاصهای خوشگلی بودن. به خصوص یکی از آنها که اسمش مادمازل کراس بود به قدری خوشگل و مقبول بود که آدم نمیتوانست به روی او نگاه کند. قدری فرانسه صحبت کردیم و افسوس خوردیم و رفتند. یک روز دیگر در ورشو.
صبح از خواب برخاستم. دیشب خوب خوابیدم. عزیز السلطان زودتر از من از خواب برخاسته بود. یک حالت پیچش مانندی دارم، اما چندان زیاد نیست. از این گوشت‌های نپخته و غذاهای بد اینجاست. قبل از نهار یک نفر از کنت‌های نجیب این شهر که اسمش کنت وانوفسکی بود، با زن و 4 دخترش که با امین‌السلطان آشنا شده بودند آوردند به حضور. روی صندلی نشستیم، صحبت کردیم. کنت نجیب معقولی بود. یک دخترش کوچک بود. 3 دیگرش قد و نیم قد بودند. اما دختر بزرگ و دختر دومیش خیلی خوشگل و مقبول بودند. زن کنت هم خوشحالت بود. چشمای کبود خوشحالتی داشت. با وجودی که 4 دختر دارد، باز هم میتوان کاری کرد. دختر بزرگش یک عکس خودش را به من داد. من هم یک عکس خودم را که اینجا انداخته بودم، اگرچه خوب نشده بود ولی به آن دختر دادم. قدری فرانسه حرف زدم. اینها رفتند و بعد ما نهار خوردیم. اینجا ناصرالدین شاه یه توصیف جالبی از شهر ورشو داره، از بی سر صدایی و قانونمندی شهر. میگه این بناها و شاگرد بناها طوری بنایی میکنن که کسی صدای اینها را نمیشنود. سرشان را پایین انداخته بی صدا و بی حرف به کار خودشان مشغول هستند که هیچ معلوم نمیشود اینجا بنایی میکنن. از عمله ها و شاگردها هم صدای بیرون نمی آید. اهل شهر از صاحب منصب و خانم و نوکر و پلیس و سرباز و سوار و غیره که توی کوچه راه می روند و مدام در حرکت هستند و این همه تراموا و کالسکه و پیاده و سواره از پهلوی هم می روند، صدای یک نفر بلند نیست و لباس همه یک جور است و کسی میان آقا و نوکر و کنیز و خانم فرقی نمی دهد. این همه آیند و روند که از صبح تا شب و از شب تا صبح می شود و می آیند و می روند، دکان باز است و خرید می کنند و هر کس به خیال خودش گردش می کند. یک صدای عنیف بلند که اسباب عبرت باشد شنیده نمی شود. بی صدا و هیچ معلوم نیست که در این شهر آدم باشد. کسی فحش به کسی نمی دهد. کسی بلند حرف نمی زند. دعوا که ابدا نمی شود. خیلی شهر آرام بی صدای با تعریفی است. این نظم و بی صدایی و آسودگی هیچ نیست مگر از قانون که می‌گذارند. در هر مملکتی که قانون دارد اینطور است. هر مملکت که قانون ندارد هرج و مرج است. تمام مملکت قانون دارد. اینطور بی صدا و آرام است. یک روز از اقامت ناصرالدین شاه در ورشو به بازدید از کارخانه ها گذشت. سوار کالسکه شدیم، رفتیم برای کارخانه ها. قدری که راندیم رسیدیم به کارخانه. پیاده شدیم، رفتیم توی کارخانه. زن و مرد و دختر زیادی در این کارخانه ها کار می کردن. چرخهای زیاد، دیگه های بزرگ، پشم می ریسیدن، می بافتن، پنبه می ریسیدن و می بافتن و ریسمان می کردن، زیر پیراهنی درست می کردن، جوراب، پارچه های روی میز و چیزهای دیگر. جمعیت کارگر هم حساب ندارد. یک کارخانه بزرگ رفتیم که ته کارخانه هیچ پیدا نبود. اگر 10 دقیقه آدم توی این کارخانه می ماند، حتماً مغزش پایین می آمد. هوای کارخانه ها هم گرم بود. بعد رفتیم طبقه 2 و 3 و 4. آنجا زنها نشسته بودند. این 3 طبقه بالا زن و دختر نشسته بود و کار می کرد. هرچه نگاه کردم که توی این زنها یک زن خوشگل پیدا کنم نبود. اقلاً 2000 زن در این کارخانه کار می کند. توی اینها یک زن نبود که خوب باشد. تمام زرد و رنگ پریده بودند. از شدت کار تمام زنها بی مصرف و زرد هستند. این بیچاره ها در 24 ساعت 9 ساعت باید کار کنند. ماجرای ناصرالدین شاه با دختر یهودی در ورشو. صبح از خواب برخاستم.
لباس پوشیدیم. دختر یهودی خوشگلی که دیشب در تئاتر دیده بودیم با برادرش آمده بود. دم در میرزا رضاخان آنها را آورد، در باغ نشستند. خیلی می‌خواست پیش ما بیاید. حقیقت ما نخواستیم. گفتیم برود. 5 امپریال با 2 اشرفی که صورت خودمان را داشت با 5-6 دوزاری ایرانی به او دادیم رفت. خوشگل دختری بود و زیاد میل داشت به حضور بیاید. نخواستیم. بعد از مدتی ظاهراً سلطان صاحب قران پشیمون میشه و میگه دختر یهودی که 5-6 امپریال اشرفی به او دادیم اصراری داشت که به حضور بیاید و تشکر بکند. خوب بود او را مایوس نمی کردیم. می آمد او را تماشا می کردیم. دست به بازو و صورت او می زدیم و شوخی می کردیم. بد نبود. حقیقت خبت شد. پول مفتی گرفت و رفت. حیف شد. هنوز در ورشو هستم و ظاهراً یک دختری از دخترای چرکسی منطقه قفقاز برای ناصرالدین شاه میفرستند که ببره حرمسراش. امروز دختر چرکسی را که از استانبول فرستادند در اتاق عقب اتاق عزیزالسلطان دیدم. دختر جوان 13-14 ساله‌ای است. نه خوشگل است نه بدگل، حد وسط است. گیس‌های زررنگ بلندی داشت. چون میبایست به یخ برود اینطور نمیشد. یعنی به راه آهن برود. گفتیم حاجی حیدر زلفهای او را کوتاه کند، شکل مردانه باشد. دختره نمیخواست برود، گریه میکرد. آخر ساکت شد. لباس مردانه هم برای او حاضر کردم که بپوشد. اول قبول نمیکرد، آخر پوشید. عزیزالسلطان آنجا رفت، مشغول صحبت شدن، آسوده شد. روز بعدش میگه آقا دایی و میرزا ابوالقاسم چند دفعه آبگوشت و کباب و پلو پختند. خیلی مزه داد. معنی غذا را فهمیدیم. غذاهای اینجا بی معنی است. هیچ نمیتوان خورد. این دختر چرکس را که امروز دیدم، مرا که دید فوراً تبسمی کرد و از هم شکفت. از این تبسم او من اینطور استنباط کردم که وقتی به این دختر گفتند تو را برای پادشاه ایران میبرند، تصورات عجیب و غریب پیش خودش کرده است. گفته است پادشاه ایران چجور آدمی است. شاخ دارد و هیئتی در تصور خودش ساخته است. آدمی با ریش بسیار پهن، دراز که شاخ هر یک از 7 شاخه به زمین میکشد. سپیل کلفت و بلند که از پشت سر گره زده است. همین که ما را به این طور که هستیم دید بی اختیار تبسم کرد و خوشحال شد. از ترسی که داشت بیرون آمد، آسوده شد. در شهر ورشو یه اتفاق بسیار جالب میفته و ناصرالدین شاه چشمش به طور همزمان 4 تا خواهر لهستانی رو میگیره. این خاطره مربوط به روز چهارشنبه 8 خرداد سال 1257 است در شهر ورشو. در این روز ناصرالدین شاه در شهر ورشو لهستان حضور داشته و در ضمن بازدیدهای روزانه‌اش به یک تماشاخانه میرود. الحمدلله تعالی شب را در ساعت 8 بعد از ظهر رفتم تماشاخانه. سپهسالار و سایرین هم بودند. راه دوری بود تا رسیدیم. حاکم نظامی یعنی فرمانفرما هم آنجا بود. پله میخورد، رفتیم بالا نشستیم. تماشاخانه 5 طبقه است. نه کوچک است نه بزرگ. نزدیک سن نشستیم. سپهسالار و حاکم هم پیش ما نشستند. رقص باله بود. بسیار خوب بازی در آوردند و رقاص‌های پولونز بسیار بسیار خوشگل داشت. پولونز یعنی لهستانی. خوب رقصیدند. رقاص اول اینجا لاغر و بدگل بود. قنصول فرانسه که در اینجاست و ریش توپی سیلندری دارد و به ایلخانی بسیار شبیه است،
عشق به این رقاصه اول دارد. 4 نفر دختر که از یک خانواده و خواهر بودند در آخر لوژ ما نشسته بودند. دخترها شوهر نرفتند. به میل خودشان زندگی می کنند. هر 4 نفر قبای آسمانی رنگی پوشیده بودند. ساعدها و سینه ها باز مثل حوری بهشت. همینجور نشسته بودند. چشم ما به آنها افتاد. به طوری که خودشان هم فهمیدند و غمزه های غریب می کردند. در حق اینها سعدی مرحوم گفته است: سیر نمی شود نظر بس که لطیف منظری. خلاصه تا آخر به تماشای آنها گذشت و تا صبح افسوس ها خورده شد. بعد از اتمام مراسم برخاسته با کمال اندوه به منزل آمدیم و شام خورده و خوابیدیم. فرداش دوباره میرن حموم و بعد میرن عکس میگیرن و بعد میرن سیرک و دوباره همون 4 تا دختر را میبینن. بشنویم از زبان خود قبله عالم. صبح دیر از خواب برخاستم. در ورشو توقف شد. بعد از نهار سوار کالسکه شده. هوا خوب بود. سیاچی و امین الملک پیش ما نشسته در باغ گردش شد. 2 نفر از خواهرهایی که دیشب در تماشاخانه دیده بودم سواره پشت کالسکه ما افتاده اسب می دواندند و می آمدند. خیلی به زبان فرانسه صحبت‌های شیرین شد تا رفتم برای موزه شهر. بعد از گشت و گذار در شهر میرم حموم. بعد رفتم حمام. امین السلطان محقق امین السلطنه پیش از ما آنجا بودند. لغز شدیم. حاجی ایدر ما را شستشویی کرد. بسیار حمام خوبی بود. بعد آمدیم بیرون. صاحب این حمام که اسمش موسیو قایانس هست گفت که عکاسخانه همین بالای حمام است، بیایید عکس بندازیم. رفتم بالا. لابراتور خوبی داشت و چشمانداز بسیار خوبی به رودخانه ویستول و قدری از شهر داشت. چند شیشه عکس از ما انداختم. بعد سوار شده آمدیم منزل. الحمدلله تعالی خوش گذشت. شب میرن سیرک. شب را به سیرک رفتیم. جمعیت زیادی دارد. صاحب سیرک سالامسون نامی آلمانی است. زن بسیار خوشگلی داشت که خود زن هم با لباسهای مختلف اسب بازی می کرد. می گفتند در فن سواری مهارت زیادی دارد. الوات این سیرک انگلیسی هستند. الواتش از ملق زدن و بازی‌های خنده‌دار مختلف درآوردن معرکه کردند. خیلی خنده شد و اسب بازی‌های خوب کردند. خلاصه 4 خواهر هم بودند. از تماشای آنها حظی کردم اما مردم ملتفت بودند. نمیشد نگاه کرد. چند شپو به سر پدر سوخته ریشدارم جلوی خانم‌ها را گرفته بودند، مانع از تماشا می شدند. سپهسالار و غیره هم بودند. بعد از بازی‌های زیاد به اتمام رسیده برخاستیم رفتیم منزل و شام را خورده و خوابیدیم. فرداش باید برم برلین آلمان ولی دوباره دخترها را می‌بینم. باید برویم برلین. صبح زود برخاسته رخت پوشیدیم. هنوز مردم درست از خواب بر نخاسته بودند. راندیم تا رسیدیم به یخ برلین، یعنی به ایستگاه راه آهنی در ورشو که به سمت برلین میرفت. حاکم شهر و همه صاحب منصبان و کل اعیان و اشراف شهر هم حاضر بودند. 4 خواهر هم حاضر بودند در کمال لطافت. بعد از تعارفات سوار واگن شدیم. این ترن چون باید یکسره به برلین برود و راه آهن آلمان ها تنگتر از راه آهن روس هاست، ترن را عوض کرده بودند. خوب واگن هایی دارد اما به واسطه تنگی خط راه کالسکه ها کم عرض است. هنگام راه افتادن ترن 4 خواهر به خصوص یکی که از همه بهتر است وداع بسیار شیرینی کردند که افسوس داد به طرفین و مثل برق از نظرها غایب شدند و ما رفتیم به سمت برلین
و آنها ماندند عقب. خلاصه افسوس خوران می رفتیم. طرفین راه همه سبز و خرم و پرگل و آباد و پرحاصل است. ناصرالدین شاه پس از اقامت در شهر ورشو از کشورهای آلمان، هلند، بلژیک، فرانسه، اتریش و انگلستان نیز دیدن می‌کند. در بخش دوم که به زودی بر روی کانال ما در یوتیوب قرار خواهد گرفت، خاطرات و توصیفات جذاب او از زنان این کشورها را خواهیم دید. لطفاً منتظر ویدیو بعدی ما باشید. متشکرم.